سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و مزاج و در هر کجای این کره زیبا که زیست میکنید. امروز میخوام در مورد نوشیدنی هایی صحبت بکنم که نقش اکسیر جوانی رو داره، هم پیشگیری میکنه از پیری و هم جوان کننده و انرژیزا هست برای افراد مختلف، خصوصا افراد بالای 50 سال. من از بین نوشیدنی های مختلف 10 نوشیدنی رو آوردم خدمت شما که هم پاکسازی میکنه بدن رو از سموم، هم رقیق میکنه خون رو و هم باعث دفع اخلاط زائد از بدن میشه. و گروه بعدی، گروه چهارم، تقویت کننده بدن هست که خیلی مهمه. وقتی ما میخوایم جوان بکنیم، اصطلاحاً بدن رو رفرش بکنیم، سرحال بکنیم، تو هر سنی فرقی نداره، بعد از پاکسازی ما نیاز به تقویت داریم، تقویت کننده های بدن که در این ویدیو در انتها تقویت کننده ها رو خدمت شما میگم که قطعاً برای شما عزیزان خیلی جالب خواهد بود. اون چه که ما در جوانسازی بدن نیاز داریم تأمین ویتامین ها و جذب خوب املاح از روده هست. پس اول از همه بایستی پاکسازی روده رو کار بکنیم و این نوشیدنی بسیار عالی هست برای پاکسازی روده. شربت خاکشیر آلو. این خاکشیر آلو رو شما میتونید در تمام فصل سال و در تمام نقاط دنیا تهیه بکنید و فقط حواستون باشه آلویی که تهیه میکنید آلوی آفتاب خشک باشه، آلوی گوگردی نباشه که از این آلوهای زرد هست که با دود گوگرد اونو خشک میکنن، اصطلاحاً نباشه. آلو رو 3-4 تا آلو رو با 2-3 قاشق خاکشیر اینها رو شب تا صبح میخیسونین و صبح ناشتا استفاده میکنید. نوشیدنیایی که عرض میکنم خدمت شما در واقع در طی یک هفته شما اینا رو در نظر داشته باشید. خوبه که تکرار بکنید، بعضیاش نیاز به تکرار داره، بعضیاش هفته 2-3 بار هم استفاده بکنید کافی هست. در واقع کمک میکنه به پروبیوتیک های روده، خصوصا افراد بالای 50 سال که خیلی هاشون در واقع ممکنه تحرکشون کم باشه و دچار یبوست شده باشن. هم رفع یبوست میکنه و هم باعث شفافیت پوست میشه. اون حالت آبی که جذب میکنه خاکشیر، ژلاتینی که اطرافش ایجاد میشه، خود آلو هم همچنین خیلی کمک کننده هست. یک شربت مفرح و خوبی هست. نوشیدنی دوم شربت تخم شربتی هست. در واقع آب و تخم شربتی رو وقتی میخیستونین، تخم شربتی غنی هست از در واقع کلسیم فراوانی داره، برای پوکی استخوان خیلی خوبه، پیشگیری میکنه از پوکی استخوان و اون ژلاتینی که در واقع دور اون تخم شربتی ایجاد میشه خیلی عالی هست. بهتر حالت اینه که این شربت ها رو با یه مقداری شیرین کننده های طبیعی شیرین بکنید که حالا در قندهای طبیعی من اشاره کردم. یه مقدار عسل میتونید اضافه کنید یا شیره های انگور، شیره خرما که طبیعی باشن استفاده بفرمایید و یا شکر سرخ که میتونید به عنوان شیرین کننده یا گیاه استویا اگه دوست داشتید شیرین هم بکنید بلا مانع هست. و تخم شربتی رو هم به عنوان یکی از اون دانه هایی میدونن که سرشار از املاح، ویتامین ها و مواد مختلف هست. نوشیدنی بعدی که رقیق کننده خون هست و پاکسازی کننده در واقع کبد هست و آثار آنتی اکسیدانی بسیار زیادی رو براش اثبات کردن عزیزان، آب انار هست که در همه جای دنیا انار وجود داره. اگر هم نبود میتونید رب انار تهیه بکنید، دقیقاً همون خواص آب انار رو داره. یه قاشق رب انار رو در یه لیوان آب حل بکنید و این رو به عنوان یک نوشیدنی مفرح، جوانساز، ضد پیری استفاده می‌فرمایید. کسانی که مزاجشون یه مقدار سردیش بیشتر بود میتونن یه مقداری با عسل هم شیرین بکنن. این نوشیدنی عزیزان هم پوست رو شفاف میکنه، هم تقویت کننده قوای جنسی در آقایون هست و همچنین در خانم ها. این به عنوان یکی از اون نوشیدنی های در واقع فوق‌العاده و اکسیر هست. واقعا انار، رمان یک میوه به قول در واقع
اساتید بهشتی، یک میوه فوق‌العاده که میتونه بدن انسان رو پاکسازی کنه از سموم و جوان کنه. اینو نباید ترکش بکنیم و خصوصا برای افراد بالای 50 سال شما نیاز نیستش که دائم دنبال مولتی ویتامین ها، مکمل ها و در واقع شعارهای تبلیغاتی که در شرکت های در واقع داروسازی و شرکت های صنایع غذایی تبلیغ میکنن. عزیزان همه اینها محترمن، ولی سبک ما و توصیه ما به مواد نچرال و ارگانیک هست. وقتی رب انار طبیعی هست، وقتی آب انار هست، هیچ شرکت دارویی نمیتونه دارویی رو بسازه که کار انار رو بکنه، کار رب انار رو بکنه. خیالتون راحت باشه و مطمئن باشین که بشر نمیتونه اون چی که طبیعت و خالق ما میسازه، بشر نمیتونه اونو بسازه. پس برید سراغ مواد نچرال و طبیعی برای پاکسازی و جوانسازی خودتون. نوشیدنی بعدی عزیزان شربت عسل هست با لیمو ترش تازه و مقداری دارچین. این نوشیدنی رو من توصیه میکنم هر روز استفاده بکنید، خصوصا افرادی که در واقع میخوان انرژی هم داشته باشن. آب و عسل و لیمو ترش تازه رو، لیمو ترش تازه من ویدیوی جداگانه گذاشتم، میتونید ببینید. فوق‌العاده اثر داره روی بدن، آنتی اکسیدان بسیار خوبی هست، ویتامین سی که خودش یک آنتی اکسیدان هست و سمومی که ناچارن هر روز وارد بدن ما میشه، ما نمیتونیم خودمون رو جدا بکنیم از زندگی شهری. بنابراین آلودگی های شهری، مواد غذایی مختلف، هوای آلوده، آب آلوده که وارد بدن ما میشه، نیاز داریم به خنثی‌سازی این سموم. اینها رو با آنتی اکسیدان ها انجام میدیم و یکی از اون بهترین ها لیمو ترش هست. بنابراین لیمو رو هر روز استفاده بفرمایید. اونایی که مزاجشون سرد هست میتونن یه مقداری هم دارچین اضافه کنن که خود دارچین هم کمک میکنه به هم قوای جسمی، هم قوای جنسی و هم کمک میکنه به پیشگیری از بیماری های آرتروز، زانودرد، کمردرد و پیشگیری میکنه از آلزایمر. عزیزان نوشیدنی هایی که عرض میکنم خدمت شما قطعا توش تقویت کننده های مغز رو هم لحاظ کردم. نوشیدنی بعدی عزیزان برای افراد بالای 50 سال که هفته 2-3 بارم استفاده بکنید کفایت میکنه، آب کرفس هست. آب کرفس بهتره که با آب سیب مخلوط بکنید و هفته 2-3 بار استفاده بشه. یک ضد التهاب بسیار عالی هست، اثر ضد التهابی داره در بدن و التهاباتی که خودش انرژی بدن رو میگیره خنثی میکنه. کرفس عروق رو باز میکنه و باعث میشه که در واقع پاکسازی در بدن بهتر انجام بشه. سمزدای خیلی خوبی هست آب سیب و به عنوان یکی از اون موادی که آلودگی های هوایی که اثر در واقع تنفس وارد خون ما میشه اینها رو پاکسازی میکنه و اثبات شده هست در اثر سیب روی بدن هیچ تردیدی نیست و همه شما بهتر از من میدونید که چقدر موثره. بنابراین برای افراد بالای 50 سال بهتره که هفته 2-3 بار از این نوشیدنی ترکیبی استفاده بکنن. آب کرفس نصف لیوان، آب سیب نصف لیوان، باز خواستین شیرینش بکنید یه ذره هم میتونید عسل بهش اضافه بفرمایید. نوشیدنی بعدی عزیزان که برای مغز خیلی مهم هست، برای افراد بالای 50 سال الکترولیت های بدن رو تأمین میکنه و یک سری املاح و الکترولیت ها که برای مغز ما بسیار ضروری هست، ویتامین دی، کلسیم، فسفر و یک سری موادی که واقعا اینها رو اگر کمبودش در بدن احساس بشه حتی خطر ابتلا به آلزایمر افزایش پیدا میکنه، فراموشی بیشتر میشه و این در بادام هست. شیر بادام چند تا 15 تا دونه مغز بادام رو توی یه لیوان آب و یه قاشق عسل تو مخلوط کن، 5 دقیقه مخلوط کن، میکس بکنه. این نوشیدنی یه نوشیدنی بسیار بسیار عالی هست. فقط حواستون باشه کسی که چربی خون داره، این چون چربی داره بادام یه مقدار چربی خون رو میبره بالا. برای افرادی که چربی خون داشتن میتونید از فندق استفاده بکنید. اگر خواستین وی آی پیش بکنید و فردی بود که ورزشکار بود و کوهنورد بود یا خواستین انرژی رو بیشتر بکنین، به این ترکیب آب و بادام و عسل میتونید چند تا دونه خرما اضافه بفرمایید یا مغزهای دیگر هم چند تا دونه بریزید داخل این ترکیب و یک نوشیدنی بسیار عالی، مفرح، آرام بخش هم برای مغز هم برای اعصاب و
تقویت کننده تن هست و برای بیمارانی که معمولا آرامششون کم هست ما اینو تجویز میکنیم. بادام به تنهایی از آن یک داروخونه است، فوق‌العاده هست بادام. از نقش بادام هر چی بگیم کمه، بنابراین این رو در جیره غذایی هفتگی خودتون حتما سعی کنید قرار بدید و به تبع اون مغزجات دیگر رو هم البته میتونید بهش اضافه کنید. پسته، بادام، گردو، فندق، این 4 مغز در واقع 18 نوع اسید آمینه ضروری بدن ما رو تامین میکنه. از 20 نوع اسید آمینه مورد نیاز بدن 18 تاش در این 4 تا هست، خصوصا برای افراد وگان و گیاهخوار هم که پروتئین استفاده نمیکنن، پروتئین گیاهی رو اگه خواستن در این مغزها میتونن پیدا بکنن. 3 تا نوشیدنی گرم خدمت شما میخوام عزیزان عرض بکنم که خیلی مهمه. فقط قبل از اینکه نوشیدنی گرم رو بگم اینو خدمت شما بگم، کامنت های شما خیلی به تیم ما انرژی میده. اسم شهراتون هم برای ما بنویسید. چنل دکتر جاوید رو هم در تلگرام میتونید دنبال بکنید. بعضی از در واقع مطالب رو ما در تلگرام میذاریم توسط ادمین و میتونید اونجا مرتبط بشید. سوالاتی اگه داشتین در سایت دکتر گین لایف مشاورین ما پاسخگوی شما خواهم بود به صورت رایگان. سایت دکتر گین لایف و آفیسمون در عمان در واقع از مبدأ عمان به همه کشورها برای شما محصولات ارگانیک رو ارسال میکنن. در صورتی که تمایل داشتین میتونید از سایت یک بازدیدی بفرمایید. همه ما نیاز به نوشیدنی های گرم هم داریم. برخلاف اون چی که مد شده در جامعه، قهوه، چای و چای سبز رو خیلی پررنگ جلوه دادن. من ویدیوهای جداگانه در این باره گذاشتم، میتونید ببینید. توصیه من اینه که نوشیدنی های متنوع استفاده بکنید. ما در هر فصلی یک سری نوشیدنی ها بدن ما نیاز داره و در فصل گرم، فصل سرد و از خواص گیاهان مختلف، گیاهان دارویی خودتون رو بی‌نصیب نکنید و هر روز یک نوشیدنی رو مثل چای یا قهوه استفاده بکنید. این در واقع خلاف اون سبک زندگی سالم هست. شما سعی کنید از مواد مختلفی که طبیعت برای ما هدیه داده اینا رو بیارید تو زندگی ها و استفاده بکنید. من 2 تا از این نوشیدنی ها رو که خیلی برای افراد بالای 50 سال توصیه میکنم. یکی عناب هست که نوشیدنی بسیار خوبی هست، هم رقیق کننده هست، پاکسازی کننده هست، ویتامین C بسیار عالی داره که نقش آنتی اکسیدانی داره، و هم نوشیدنی زعفران. مقدار زعفران رو دم بکنید و استفاده بکنید. زعفران رقیق کننده خون هست، نقش آسپرین رو داره، ضمن که تقویت کننده قوای جنسی هست، خون رسانی رو به مغز بهتر میکنه. عزیزان زعفران مفرحه. کسانی که نشاطشون کمه زعفران بهشون بدید. کسانی که میخوان بیشتر بخندن بهشون زعفران بدید. زعفران رو بجوشونید، جوشوندش رو به عنوان یک نوشیدنی بسیار خوش عطر و عالی میتونید با یه مقدار عسل شیرین کنید، یا با توت خشک، یا با خرما، یا با انجیر بدید به افراد بالای 50 سال و نشاط و شادی رو در اینها ببینید. به عنوان یک نوشیدنی جوان کننده و ضد پیری من خیلی بهش اعتقاد دارم. نوشیدنی بعدی که در دسترس همه مردم هست آب جوش نیمگرم. عزیزان از آب غافل نشید. تمام این نوشیدنی هایی که قبلا گفتم یک طرف، آب یک طرف. برای نوشیدن آب، برای انتخاب آب عزیزان سعی بکنید، دقت بکنید، انرژی بذارید، پیدا بکنید بهترین آب رو. اون آبهایی که در واقع شفابخشش، حتما شنیدید آبهای شفابخش، چشمه هایی که در واقع اثر شفابخش روی افراد مختلف دارن و داشتن. کسانی که بیماری های صعب العلاج داشتن رفتن به در واقع سراغ آب درمانی با استفاده از آبهای مخصوص که من در یک ویدیوی جداگانه در مورد آب صحبت کردم، میتونید ببینید مفصل. وقتی که آب رو بجوشونید، آب بهتره که خیلی نجوشه. یه قلی که خورد در واقع حرارت رو کم بکنید و ولرم که شد میل بکنید. آب ولرم با آب سرد خیلی متفاوته. آب جوش ولرم خصوصا اگر در ظروف برنجی جوشیده باشه باز اثر دوچندانی داره، خصوصا اگر آبش آب قلیایی باشه اثر دوچندانی داره. آب جوش نیمگرم از آن چندین کار رو در بدن ما انجام میده. پاکسازی میکنه بدن رو. آب سبکی هست، شستشوی سلول به سلول انجام میده،
سموم رو از سطح پوست هل میده به سمت بیرون. من برای بیماران پوستیم یکی از توصیه‌هام نوشیدن 3-4 لیوان آب جوش نیمگرم هست که بعد از یه مدتی در واقع آب جوش نیمگرم باعث پاکسازی پوست از لکه ها و بعضی از مشکلات پوستی میشه. چرا؟ چون آب سرد که شما میخورید از کلیه دفع میشه، ولی اگر آب جوش نیمگرم بخورید بعد فعالیت بکنید از طریق پوست و از طریق عرق این آب دفع میشه، به خاطر هم بیشترش دفع میشه، به خاطری که در واقع این آب سبک هست و بحث علمی جالبی هم پشتش هست که این آب اثر شستشو دهندگی بهتری داره. بنابراین توصیه من به همه افراد، خصوصا افراد بالای 50 سال، روزی 2 لیوان آب جوش نیمگرم هست که توصیه میکنم در پیدا کردن اون آب مناسب برای خودتون انرژی بذارید، وقت بذارید. تمام این نوشیدنی ها رو گفتیم و مهمترین نوشیدنی جوان کننده ضد پیری نوشیدنی هوپ هست. هوپ چیه؟ اگه گفتید نوشیدنی امید به زندگی، روحیه و نشاط بر همه اینها غالبه. یعنی کسی که هر روز خودش رو رفرش بکنه، هر روز با نشاط باشه، هر روز سعی بکنه که در واقع اون امید به زندگی خودش رو افزایش بده، این میتونه اثر صدها و هزاران داروی جوان کننده رو روی خودش داشته باشه. ما قطعا نیاز به آموزش داریم، آموزش ذهن، کنترل ذهن، سلامتی که در واقع برای خودمون ایجاد میکنیم. نیاز به آموزش های ذهنی و اندیشه‌ای هست که من توصیه‌ام چنل های پروفسور دانش هست. من خودم خیلی ازش استفاده کردم و واقعا آرام بخشه. توصیه میکنم یکی از ویدیوهاشو ببینید و قطعا عضو اون چنل خواهید شد و ازش خیلی استفاده خواهید کرد. لینکش هم در دیسکریپشن دوستان خواهند گذاشت. شاد و پر انرژی و جوان باشید. خدا نگهدار.